امروز میخوام بهت بگم بر اساس نوع سرفه بچت کدوم شربت سرفه واسش مناسب تره. اگر وقتی سرفه میکنه گلوش میسوزه، یکی از این دوتا رو واسش تهیه کن. این دوتا علاوه بر اینکه سرفه‌اش رو رفع میکنن، چون عسل داره باعث میشه اون مخاطش آروم بشه و اون سوزشش برطرف بشه. حالا اگه بچه وقتی سرفه میکنه خلط داره، شما باید یکی از این شربت ها رو واسش تهیه کنی. حالا اگر کودک شما علاوه بر اینکه سرفه میکنه احساس میکنی سیستم ایمنیش هم ضعیف شده، قدرت بدنش اومده پایین، بهتره یکی از این دوتا شربت رو واسش تهیه کنی.